بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در سلسله مدیریت و سمت و سود دوی مردم و عوام که از خود شرایط داره او را میخواهیم امروز یک مختصر مطالب بیان کنم. تقاضای شرایط و حالات را فهمیدو، بعض یگو اقدام بالکدو در دنیای پیچیده سیاسی امروز بسیار ضروری است. لذا در سلسله مدیریت و رهبری دو اساسی شرط را اونایی که اکسپرت هستن اونها بیان مونن و موقع باید در نظر گرفته شونه. یک افکتیونس است، دویم شی افیشنسی. افکتیونس یعنی که توانایی انجام دادن کارهای درست و دیگه ای که توانایی انجام دادن کارها به صورت درست و مناسب. لذا این دو اساسی شرط را موقع که برای از اینکه گپ تو تاثیر داشته باشه و تو بتونی یگو ملت را یا قوم را به طرف صحیح سمت ببری، این دو اساسی شرط بسیار ضروریه. عزیزان محترم، پیامبر گرامی اسلام در یکی از فرامین خو به ابن مسعود این موضوع را ایتر بیان مونه که ابن مسعود اذا عملت عملا فعمل بعلم و عقل و ایاک ان تعمل عملا بغیر تدبیر. ای فرزند مسعود، هر وقتی که یگو کار را میخوای انجام بدی با آگاهی و عقل انجام بدی و خیال کنو که کارها را بدون پلانینگ و بدون برنامه ریزی و بدون پروگرام انجام ندی. عزیزان محترم، شما توقین که پیامبر گرامی اسلام چقدر 1400 سال پیش مطلب بسیار مهم را بیان کنه که باید با عقل و آگاهی باید مطالب بیان شونه و یک کار باید پیش بره یا یک پروگرام باید منظم شونه و طبق آگاهی و عقل و منطق باید پروگرام مرتب شونه. از دیگر طرف اگر توخ کنیمی واجبات و محرمات و مستحبات یا مکروهات که شما در توضیح مسائل میخوانین یا علما برای شما بیان مونه، مگه علما ایر مگه که علما مگه اینام بر اساس مصلحت و مفسده جعل و تشریح شده. یعنی خداوند متعال تمام احکام را چی احکام فردی بگر، چی احکام اجتماعی بگر، چی احکام سیاسی بگر، چی احکام اقتصادی بگر، اینها را که جعل مونه و تشریح مونه بنابر مصلحت افراد و جامعه و معاشره جعل مونه. لذا دین مقدس اسلام مسائل اسلام و تعلیمات اسلامی که در معاشره اپلای شونه را همیشه ملحوظ خاطر گرفته و بدون برنامه و پروگرام هیچ حکم را صادر نکده و نمونه. عزیزان محترم، شما توقین امی حالات و تقاضای شرایط چقدر مهم هسته که تمام اهل بیت علیهم السلام یزمو طبق امزی آلات و شرایط زمان از خود البته اقدامات کردن، حالات را توخ کردن، شرایط را توخ کردن، تقاضایش را توخ کردن، اقدامات بال کردن. یک امام ازمو مانند امام اول امام علی علیه السلام که واضح طور پر حق شی را و مسلم حق شی گرفته شد، حق خلافت گرفته شد از گیرشی و ظلم کردن، غصب کردن، خانه همسرش را و خانه خودش را آتش زدن. لیکن از خاطر بعضی از مصالح مهم، مصلحت‌های مهم و اهمتر ما در بعض مواقع کد خلفا همکاری من. چرا؟ اگر همکاری نمکد اسلام از بین مرفت، اگر همکاری نمکد دین مقدس اسلام بالکل نابود مشد. لذا امام علی مقام این جماعت مصلحت اهم را مد نظر گرفته اقدامات بالکت. البته در این دوران امام اعتراضات خورم کرد و او گبهای اصلی و او گبهایی که پیامبر گرامی اسلام گفته بود حتی خودشی و حتی حضرت زهرا سلام الله علیها اونها احتجاجات خور کسته در مختلف طریقه انجام دادن. اید غدیر رام کسته برای مسلمانان رساندن و خلفا رساندن و در مختلف مواقع. لذا این از یک طرف دیگه در مثلا مایا خلیفه اول خلیفه دوم ببخشین که برای روم عملمونه اونجی امام علی اونها مشوره میده که تو باید بعد مدینه باشی و نری باید جنگ نکنی. این از یک طرف. بعض مای دویمه امامی ازمو که پلیترین شخص معاویه که اسلام میخواست نابود کنه از طریقه صلح مایا اسلام را حفظ مونه. یعنی اینجی کدام قیام نمونه، اینجی کدام اقدامات بال نمونه در خلاف معاویه. البته اوایل خلافت خوب بال کدک، لیکن از او بعد بال اقدامات کدام گو اقدامات نکرده. لذا از ما از رای صلح معاویه را رویش سیامونه و معاویه را منافقت شد برای مسلمان ها و ثبت مونه و امروز تاریخ هم واضح میشه. این از یک طرف. باز طرف دیگر امام حسین علیه السلام میگنی که قیام مونه در خلاف یزید باید هم قیام کنه. چرا؟ حالات و شرایط و تقاضا امیر میخواست از امام که باید
قیام کند و الا اگر قیام نمکد امام حسین علیه السلام اسلام که است از بین مو رفته که. و باز از دیگه طرف ما امام سجاد علیه السلام که توغمنی اینها هم در زمان که بسیار حالات خطرناک بود، ارتدت ناس الا الثلاثه، مگر بجز 3-4 نفر دیگه تمام مرتد شده بود. امام چیکار کنال در این حالت؟ امام اما از ری دعاها، از ری تربیت غلامها را میخرید، بزنا را آزاد میکرد، تربیت میکرد، باز آزاد میکرد. این امام ازمو، امام پنجم و امام ششم ازمو که خلفای بنی عباس و خلفای بنی امیه مابین خود جنگ در برای اقتدار در جنگ مشغول بود، از او استفاده کرد و یونیورسیتی امام صادق علیه السلام قیام شی، انداخته شد و 4-5 هزار 6 هزار طالب علم را و شاگردان را اونها تربیت کردن. دو بزرگوار ازمو باز پیش که مای دیگه امامای ازمو ممیتر، دیگه امامای بعدی ازمو امام اشتم ازمو ولایت اهدی را اوتر انداز قبول مونه که هم معمون نتنه از او استفاده کنه، هم شیار جانچی حفظ کنه و اونها را خطرات از خلیفه بنی عباس مامون الرشید لعنت الله علیه بچاو کنه. لذا اقدامات تمام امامای ازمو مطابق حالات و مطابق شرایط و زمان بوده. حتی شرایط زمان و مکان اقدر مهمه که امام زمان علیه السلام ازمو در مطابق حالات و شرایط ما از ظهور مونه. ممکنه که تمامی علامات پورا شونه یا بعضی علامات پورا نشنه، لیکن اگر شرایط مهیا نبود امام زمان علیه السلام امکان نداره که ظهور کنه. پس شرایط بسیار ضروریه، حالات را دانستن بسیار ضروریه که شرایط باید مهیا باشه. محترم میخوایم این نکته را در خدمت شما بگم که حالات و شرایط زمان و مکان اینقدر مهمه که انسان باید متوجه شونه و روایت هم است که العالم بزمانه لا تحجم علیه العوابس. اگر کس عالم به زمان خوب باشه، اگر کس حالات را درک کنه، اگر کس شرایط را درک کنه، او مشکلات او را برایش هجوم نمیره، او پریشان نمونه. لذا وقتی که مو در دنیای امروز مسائل های خود خور معاشی خود کرایسیشی میگرنی، مختلف نظریات است، مختلف نظرات است، مختلف تحلیل ها هست، مختلف تجزیه ها هست. هر کس تجزیه خوره تحلیل خوره بنابر شرایط زمان و مکان و بنابر دلایل از خود خو میخواه پیش ببره و نظر خورگیری مردم بیان کنه. لذا تو کسر متهم نمیتونی، مورد الزام تهراو نمیتونی که تو چرا هم نوای از منی هستی، تو چرا هم نظری از منی هستی. یک آدم ما یک کاری فرهنگی را، کاری فکری را بسیار اهمیت میده، یک آدم مورا کاری سیاسی را بسیار اهمیت میده، یک آدم کارهای زیرزمین پس پرده میخواه کار کنه، یک آدم میخواه در میدان باشه. خب انسان صلاحیت خود توقمونه، امو قابلیت خود توقمونه، امو ظرفیت خود توقمونه که ما چقدر امو ظرف از ما، یعنی امو قالب از ما چی است، ما مطابق قالب خوب باید کار که است کار پیش کنم. خصوصا در دنیای پیچیده سیاسی امروز که هر طرف مفادات جنگ در زور و شور خو است و بسیاری از افرادها به ظاهر افکاری مردم را، افکاری بازیا را، نظراتی بازیا را توق کده او را پیرویش مونه. خب بعضیا ممکنه از اینکه عمیق‌تر مسائل توخ کنه، مشکلات معاشی خود توخ کنه. لذا کس را انسان نمیتونه متهم قرار بده که تو مثلا کوفی هستی یا تو مثلا تو خلاف امام حسین درو قیام منی و تو امروز در خلاف دین درو کس کار منی. نه زنی محترم، هر کس وظیفه خود توخ منه، وظیفه خود انجام داده و گیری خدای خو آدم سربلند باشه، دغمی مردم نباشه که مردم مر چی مونگه چی نمونگه. لذا حالات و شرایط تقاضایشی بسیار اهم رول برای فیصله ها و اقدامات داره که هیچ کس انکار نمیتونه. خلاصه عرض کنم که اگر کسی امو مقام در ازی میگنه که باید واضح گبار بگه بسم الله، و اگر کسی درو بنابر بعضی مصلحت های اهم کارهای فرهنگی و فکری را پیش گرفته و هم در جای خون ساخت کائنات و دنیا هم همیتر جور شده. یک نفر باید انجینیر جور شده، یک نفر باید شاعر باشه و یک نفر باید منبر و خطیب کسی جور شده، یک نفر رکشه‌والا، یک نفر دکاندار. نظام کائنات مطابق استعدادهای افراد است و می عدالت مو عقیده داره که کائنات بنابر عدالت و عدل استعمار شده و جور شده. لذا وقتی ما نمیتونیم بگیم که تمام باید انجینیر باشه، تمام باید دکتر باشه، تمام باید رکشه‌والا باشه. نه، نظام کائنات نمیچله.
هر آدم را باید مطابق مزو استعداد شي، مطابق مزو قالب شي، مطابق مزو قابلیت های شي، ابیلیتی شي، باید موضوع کار بگیری. نمیتونی که ما یک آدمی که خرگاڑی والا است مطابق یک آدم که رکشا والا است اور ما باید لیدر قوم جور کنم. نه زنی من باید هر کس مطابق استعداد خو، مطابق قابلیت خو کار کنه. کس حق نداره کسی دیگر را متهم کنه و مورد الزام چهراو کنه. از خداوند متعال دعاگو هستم که پروردگار عالم مور شعور و مور بصیرت عطا کنه و ما متوجه شونیم که ما باید طبق چی حالات و طبق چی شرایط که تقاضا داره ما باید یگو اقدام یا یگو عملی کار را انجام بدیم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.